سمیرا هستم، به کانال خودتون خوش اومدین. بریم که با هم دیگه این گل سرهای خوشگل رو بهتون آموزش بدم. دوختش خیلی راحته. تا انتهای ویدیو همراه هم باشید. ویدیو همراه من بودین. اگه دوست داری تکنیک‌های خیاطی من رو یاد بگیری، همین الان پیجم رو سابسکرایب کن. دوستتون دارم.